سال دست در نکنه. عادیه. صبح آقا میخونی تا میرز کار دارم زندگی دارم از باز وارد یکم باز رو می‌کنی خب برام زندان خب برام زندان خب باید کالت دیگه ایگه آنت باوت نیست چی دستگی ادم چی دستگی Allah. Apa di sini? Salam. Apa di sini? Ui, apa khabar? Forma amor, não, não é sempre forma. شنن هسته خب؟ اگر چه میتاهمی الان زنگ بزنی شیم بیاد کنینا؟ آه ها؟ کجیه؟ چند طول خواهی که زنگ بزنم بیاد اوکی؟ این پشت یه نه بگه خب پشت همیو و بغلیو پشت برج نه؟ ها ورش هسته ولی ورش مثلا یه متر دیوار بینی کسی رو بره بالا نیو بزنی باید تا او رو بزنی صبونه خمیره بی نه یه لردون دسته این رو وقت این روستا آشپوشی هم نیستی که ماه خود آشپوشی نه اون که آشپوشی بخری ما خیلی آشپوش دار متاسفانه یه مقاضایی اصلا آش نیست و میشه خوبی آش خواهی زحمت کشی این جوایی که بره آش
نکنه عادی. بسیاری خیلی اشکالی زنه. ها؟ خیلی. چی؟ خیلی. آه. خیلی ما رو خیلی. یکیشو بریم، یکیشو. آه؟ یکی ساختیم بس. آها. آرش نکنیم. تو سفتیم. خیلی خود نشیدی یا خوبه؟ خوب. خوبه. چرا کی میگه میگه باچش کنی دیگه همون ماهاش بس کنه. نه. ها. اکتر کنی رو. ما تا آخر چابی شدیم ما. خیلی دومه نیگوی. دیگه. ها. خیلی دومه. چاش کنی. تو تا دوده بزنی سرش باشی نه؟ چهار بچه. یا چای بچنی میمیره نه؟ ایلی بچه؟ آه. باهی بلی. باز نسید بالا. آب نسید بالا. اونجا شروع؟ آه. ایپیانه باش باش اینو رو مهدی بلانشونه امی زیادی بود گفتم بگوزی خب بگوزی باش صحبت کنیم چند تا درجه شما که بهش کنم چند تا یا سلام سلام مثلا همسر نگاه چپا رو بید باش کنم؟ باش بسیار باش کنم ما الان آنو بده موقعیت سیخمون ولی اگه باش کنم چه؟ موقعیت چی بود؟ خانم بعد وقتی به تمام کار مادر ازدواج کنیم بیا این زمینه را این زمینه را خون باید زمان چشی همه دوست داریم این خیلی آن بدن داریم خیلی آیام با مردنه دوی مخالف کنم بخاطر که این زمین بوید صبح یه برنامه پیش ما یه سیوگی چی باز آن بوید از من یه بزن دنبال آموال تو
namazı yok. Sade mi? Aha ben tuttuğum o. Gel, bir. İki ben sade ben nasıl? Bugün ne? Bugün neden günah var? Bugün neden günah var? İş. Hoşmazda ye. Evet. Bana hiç abi bu ete ne bir? Bazı var mı? Zaman olabilir. اصلا این بیننده از دوستش داره بیاید دوش میخواه بیننده اصلا بیاید بودتر اینقدر ایمان اذیت شد در آزوی که طرفداری رو یکی بیاید طرفداری رو بگیری طرفداری رو وارد کنید این مال بدبخت همه سنش بالایی جلوش هم رو درد کنه یه چیزی بشه و یکی تکیه چیزه ایده درجه میره شبشی نه چه این شما این بدبخت سی خوشی هم که تالبرز شبسه شکر شده حالا ایزرش کنه همین بلا مزانم باقر Per zamine sul tuo voto, to si cime na dość to by pierziło. To si cime na dość to zero. Tam اول بار زمین تا درست بشه اول مشکل زمین تا درست بشه واسه بیرون میری تو چه روز 50 روز رفتی بیسی خاطر استراحتی کردی بعد اومدی از روز گفتی بیا تابلو میگیری 50 روز داشتی استراحتی کردی تو 50 روز تو 50 روز بدن بچردی با این تا دو بعد از 50 روز اومدی گفتی این چنه نجاری بیا برای این خونه مال خبه ما چه میدونی حساب این مشکل زمین که الان مشکلی نه از جایی بویه ما پیر زمین ایدو ولی نیرانی کامل میفهمی؟ این زمین نیست که بفهمم گوه که منت نمیزنه گوهی که فقط یه پیر زمین داره زمینشه فقط بگیره یعنی از شبش تا الان سخت میشه رو پوشیده همش با هزینه پیمردار بیره با هزینه خان بیره الان خود تیرای گوه من هزینه نکه گوهی که چه چه؟ از روزی که ما به چردیم رفتیم از این ویدیو نمیدیم گوهی که اصلا دست اکبر ننا گوهی که اصلا دست اکبر ننا ما 3 ماه از اینی بینیم شروع کردیم به خونه درست شدیم در زمانی که از این رفتیم بیرون اصلا باید که دست به اکبر ننا کار نشه تا ما برگشت اومد بالای کاری کنیم همین الان هم باید که نقشه شدیم خب بیا برای زمین بزر نامه زمین بزر نامه تو تا ما هم باید آرام صحبت یا بو با متماقی بین نه یا بو زمین آمان تعلق ازش زمین خدا بزر نام خود مشکلی نداره زمین بیا بزر نام خود تا من باید آرام صحبت کنم مادر راضی خود این شکلی اون تا این نمازی
زمین جمع کن خوبه نری بس اینو جمع کن همونجا خانم این معلومه که از سیمان نمیشه کن خانم با نگاه آسی استاپ دست در نکنه عالیه ماشاءالله دست کم خوست داریه تنده عمرم باید خورد ما بالخر رفتیم کی مادر راضیه؟ مادر من راضی نیست اصلا باید نداری یا یه رزیده خواه کلک بزنید این شاید اصلا بخواه این ساخته رو دوباره خواه به ما بسونید تو ساله ای و من یاد به اون روزایی که چنه بردن در روز 20 روز یه ماز داخل زندگی چوده یاد داشت که چادر تشنه یاد که رفتیم نمال و جایی که کمکت بکنه یه جایی که من کردن بی چه کمکت کنه بس گذشته رو می‌آورد الان من میخوام این دوره سری کنه یا وقتی باشه تحصیل داره چینی رو که تحصیل اگر کوتاه کن اصلا بس اونو به ما ربطی نداره هر روز سرمو ای کار بکن خب پیدا میشه بزرگش پیدا میشه بزرگش چیز نمیشه اینا به جای کاری کنه مثلا این بلد منه کاش این خونه هم تو صاحب میوید این کار الان خوب اوکیه بعد این بحث چیه مثلا شکل بازی این کار به قاضی یا مادر نه قاضی دو باید ازدواج کنه از اون طرف مادر سنگای به چی کنی دایره بهتر چی بیای ازت کنه تو می‌سی تو کار یا ازت کنه فروری بوی درین زندون رو مردم از اون یا چوری یا چوری راست کنید ببینید چوری راست کنید بعد حرف نگوشی جوری حرف نگوشی جوری که حرف نگوشی جوری ایتا واسه ما رسم بتا مکیزون رو کالیه رو استاد رو ما فکر می‌کردیم یعنی امشب تا صبح بازی اصلا نخوردیم داشتم فکر کردم سه می‌خوام این کاری که دیگه نیست تو گاه مادر من زیاد کنه تا خیلی مادر من نیخه شیش کنی آدوی که زیاد کنی شیش کنی تو خود داری سایه Hoşçakalın, ben Aktar'ın Süleyman. Bir de
یه ساختمون بزرگی ما درست کردیم دیگه الان بیا یه آنی زنده کنیم دیدش میخوای چه آرامش داشته بودی چی خواه فقط ضربت و بدبختی و آزو داشت حاضری کنه اذیت نبود ولی نه آیی کاری که چه مادرش ما پدر به ازدواج کنیم باشه باشه بخوابم استام زیر خوب چی بود سکر میگیرم مقيد بهم زي بهم انا خاصة بخاطر بيمان بخاطر يوم لا عندوش نيجي رامو هاي القاعدة هذا ليش تاخذ صورة بالكارت كده ساعتين بتجي وشو أنا بزيد ما يخرج se خوبی برای خودش میخواد. Non, ma da cazzo ne vuoi? Non ho Soviet way. Stop it. Beautiful time and chill. دستت میام باشگاه بشو بسوز عالیه کارت عالیه خدا
صاف هم باشه. از کنیم ببینیم چوری با لبسوز، لبدوز، لبریز. وزن بیا با چپ داریم بیا زنی یه جیب دست پاتش کن بیا بازی بیا بازی دوباره با تلخل بازی کنیم بیا بیا زنی یه جیب نکن من بیا بازی سوال سخت داریم That's our first Bahadur. You want to show Bahadur? Ya bunun hafıza ya Fatih. Gazal diyor böyle yaşmını başlıyorsun. Gazal diyor. Meter. Gaza buraya da şimdi koşuyor. Gaza. Bana. Paraşütüne parametre. Şöyle bir.
اینه بزن اینه یا نه نه آدم نه باید هیچی که هدایلی حالا تو سوپر تیگه پاشو نگیری های راستان و خب باشون کار کنم بیا غزل بیا باشه دا غزل چی آخش آقا راست بشون نه چند سال دار بنده میشه نه صبح رنگکاری های اینکه باید نمیشه کنی باید آمارش کنی در پنجره چه صبح رنگش میزنی بهشون گفتی چی بیام؟ باشه برم مشاوره بالاخره رفت این گرمه نه؟ نه مامش رو بیاری سریع بیا بالا اصلا
غسلت لي خير؟ غزل بیاره بخیر غزل غزل بیاری میخوایی؟ بیا میشه بگو؟ خب من میخوام خیلی تشخي بیا از نو باست
صاحب هم چه بخن؟ اصلاف بزرگوار. خیلی وقت نمی‌برد جلو. خودی گفته. این معمولی گریه چیه؟ مال مو تازی من دوره. دوره چی؟ اصلا مو چی قسمته؟ زدی جنگی. هم متر بود. یه معمولی گریه چای زدی. ما برای این میرای بیاریم. نظر کنیم دستشویی؟ چی؟ دیگه من صادقه نسو آبا یا که چالش هستو میدونی؟ من تمام میریم ها یاته؟ بدون یاشی که تو ساده تر رامو فامیل دل این چه صوته دستی در نکنه پاشو کردی؟ ها صبح قدم و نافیام آه پنجره هم که پاش کرده میچی خسته و بیده نه؟ آده صبح رنگ ها صبح باید بیایی هم گروه چه رفتان شهر دیدمش گروه تمیز شو کنین احتمالا صبح بیایی صبح بیا رنگ
استاد سختیه سخت کاری کنه تون کاری کنه دستش تون دی دست شده سنگیلی هم داره استادی که سنگیلیه داره همین خبز دستش خوبه شوره بعدش هم اگر یه سنگیلیه نداشتم الان تموشی کرده این نگرام میتونه بیاد یکی هم حالا بیا یه پاده بیا یعنی چقدر نمیدونی؟ یا یه دوری با کن الان آمده Sabia meia, pai. Já tirou? Já tirou, شو باش جالس اسمه Ya, hani şahit ya. Ya, ıslah değil. Ya, bir şey var, bir şey var. Ya, bırak. ıslah واقعا دست در نکنه. بعدا انشالله تموم ها. عادیه خدایش قشنگ کاری کنیم فقط صافی داریم یه هم برمون ما اینو با ایزگام کنیم ما یه قسمت ایزگام یه بوده ولی قسمت که آشپزخونه فعلا وضعیت مونا خوبه که ایزگامش کنیم ایزگام چه؟ من خدای یا مدتی کاری کنه توی مونی راستش باشن ایزگام بیا میای بخیر مرد زحمت چشی البته که کمک میشو بیام استاد میام حالا بالا دستش انشالله صبح کاری بیا بخیر حالی سلام خوبی دکتر بیرو خوبی خوبی باز به طور میاد دست من داخل میام من یکم با خودم صحبت کنم با چی کار دارم با خودم مردنی میذارم دست رابطه ای غزل لازم خدا شکر میداره خبر چیزی سلامتی نظام نبوده نه فعلا فرشش نشه نه نه لا فعلا شما نه بفرم
بفرما. نه بفرما. جفتری. دستشویی. Size, bak böyle bir çetebre. من یه سرتون بزنم یه در فکر میشین و خواهش می‌کنم در خدمتتون. سلام بفرما. میشستم که باش میام خواهشی نه خواهشی نه نیستم خواهش می‌کنم بخرید بیاد. اگم نیستم نه باش. چه خبر خانه من سلامتی، ممنون. سلامتی تا خدا شور و جمعه سلسامی و یه با مکانهای تمام کار من انجام بدم. نه خواه با خودتون صحبت کنم با خودتون صحبت کنم الان یه چند وقتی روزان کنیم و بریم اونا خواهش کنم. واجب مادرتون بیخواستم باهاتون صحبت کنم آقای مهندس باهاتون صحبت کنم الان خود شرایط بهتر دنیا قانعت همینطور که مثلا شما اما بری خواهم پدرشه خیلی سرسامون میگیرید یه آقا هم بنا داره حداقل هم برو خانم واقعا دوستش داره هم مهندس برو خانم دوست داره بیاد یاد بگو. اینطور هم چشمی رو انگاری مثل این که شما مخالفین بله. الان هم مهندس با برادر صحبت کردن چون خوند در جریانشون بله. کاملا خبر داره با برادر صحبت کرده با همشون البته به کار به کارش ناره هرچه زندگی خودشه یه طریقی که مثلا بهش تصمیم میگیره الان از خواهش کنم با مادرتون صحبت کنید به خاطر همون دو تا بچه من بالا مادر من ایرانه خانم. نه خب مادر میگه زندگی که نیشو باید صحبت کنم. خب یه طریق خود باش رفتی صحبت- بالا باید زندگی باش. بالا باید صحبت اون چه؟ رو من باش صحبت کردم بنده خب. خدا حرفی نداره خب مشکل من الان من هم- حرفی نداره من هم حرفی ندارم. مشکلی نداره. الان هم اکتیر بازم دوباره باش صحبت کنم باش صحبت کن فکر کن الان تو راحتی خیلی الان درسته؟ فردا یه مشکلی پیش اومد تصمیمی که جواب گویی هیچ مشکلی پیش نیاد هیچ مشکلی پیش نیاد انشالله حالا الان همه خود مشکلات داره هیچ الان کسی خود بدون الان مشکل. خود با مهندس مشکل داری. من الان- باش مهندس خب. مشکل دارم ولی خیلی ها بود که مثلا بخوام زندگی چی نمیدونش مثلا دخالت کنم چون واقعا ما بیشتر هم بخاطر همون برادر خود خواهر خود اینا دارم الان سه کن تو یه زندگی سی خود داری زندگی هم الان ناراحت نبود که مدوارا این حرف بزنم اگه باز من همون مهندس نبید که الان این زندگی هم نداشتی درسته سه آه کن لیاقت نه ما خواهم اصلا فیلم مراکبه فیلمدار یه خود درسته. راجعه سه فقط کن. زمینش مال مهندسه. خب بالاخره ده مثلا باعثش رو آقابی الان هم آقا نعمت همینطور که تو خود زندگی خیلی آینده خیلی مادرت هم بنا داره یکی من فکر مادرت بود من فکر پدرت بود پدرت هم بنا داره مشکلی نداره. صحبت کن. مشکلی نداره. یه تردید ما یه تردید تیجرم. خب سه کن یه تردید تیجرم اگر چنانچه یه مشکلی پیش اومد اولیش به سر خطه چیوان بزاره پسر ما اصلا در اصلا اینو نیست در پسر ما پسر کاری به 3 ماهه اصلا در کاری به بابا خانم و خانواده‌شان اگه مشکلی هم پیشی اومد بازم از طرف مهندس خوشبین همش هم به خاطر شما بید به خاطر که به خاطر چه ببین؟ مثلا کار شما هم به خیلی حساب کنین احترام نشنه تو یادت رفت پسرت اول رو بود گردش تو یادت رفت سه کن اون با پسرت اومد بار هم چادرت با چیز زد. با دستور همون مهندس خوشبین خب الان من در گذشته میتونم فراموش کنم این همه الان اذیت هم گذشته شده در گذشته الان فکر آینده آدم بوده الان مهندسم جلوتر خوش داشت پسر من واداری چه خوش داشت مثلا راه واداری چه الان دوباره خوش باشون صحبت کرده با هم نشستن در مشکلی نیسته هم از طرف خانواده مهندس خب ما چه مشکلی بدی کردیم که مهندسی بره پسرت واداری چی که آتیش بزنه خب چادر مهندس هم به خاطر دخترش بی به خاطر دخترش چی الان هر چی بیده گذشت رفت خانم سه الان این دور مهندس اگر یه خیلی برنامه رو بگویه بگه خب بخوام با مهندس هم صحبت چرا با تر میکنم بگه خب اول نه باید بره اصلا بیرون از این خونه
یه جایی زندگی کنه که کسی نظام شده رو بگویه بعدش هم اگر واقعا ایمان خیلی بخواه به فکر ایمانی به فکر او تا بچه‌ای باید بره به یه خونه درست کنه سیش خب نه وقتی که خانمش رو صبح- بود صبح- بهترین امکانات صبح پیدا مدیر در نماز اختیار. وارد خونه کن. سیش درستی کنه. خب مشکلی نداره الان مهندس الان تو دونی مادر تو الان داره تو آقای زن الان تو بری بدی سمپور خب این دونی که چه من ایگه بیا از اون تیما زندگی کنه تی پدر بزرگش پدرش چه مشکلی داره؟ الان مثلا خاطر پدرش میاد دو تایی هم دو تایی با هم زندگی صبح آقا میخونی تا میرز کار دارم زندگی دارم از باز وارد یک آموزی رو بنزی کار رو بگویم نه این اتفاقا پیش میاد انشالله که طوری نیفته. آقا نعمت کن الان تو خود من رفاه داری زندگی کنی و آقا یه زندگی سیش درست کنی که حداقل مادرتون من رفاه بوده اصلا میگی خیلی بدی این پول من اصلا اصلا مو اعتبارش نیکنو فردا باز بالا یا برنامه به وجود یاری از اون اصلا پیش سرگربا خانمی خدایی هر ماهی یه بارم یه مثل مادرت بزنی از جایی که من نمیکارم من نمیکارم خب وقتی تا الان خودت تا بچه داری زندگی خودت هم میتونی بچرخونی بتا مهندس با مادرت ازدواج کنه که حداقل بتونی زندگیش بچرخونه تو که پسرشی هیچی در حقش نکنی هیچ کاری سیش انجام میدی اصلا نونی مادرت برادرت خواهرت رو دارن زندگی من رد دسترش رو میایم ما این رمزش رو میایم بگم سرزیرم فرق کنه الان اون مهندس که هیچ کارشه بیشتر از تو دونه چه خبره چه خبر نیست الان بگو خب این برنامه که پیگوی خب آقا صبح یه مشکلی به وجود اومد صبح خود تمام مسیری تو اولی کاری که کردی کار شد انشالله که ما هیچ برنامه پیش نیایه انشالله هم زندگیش نکنه همونطور که شما اگر همچنین یکی بخواهی پیش کنید خود داری نیست زندگیشی مشکلی نداره یه سی برنامهش بگو خب یکی همین مشکلی ما همین زمینه بگو خب مشکل زمینی ما هم زمین هم بدن به نام مدنی خواسته کن الان زمین هم هر بدن به نام مدنی که هیچ مشکلی نداشته بودی باش صحبت کن تو به فکر منفعت خود بخواه هر یه ای بسر داره فکر منفعت خوشه الان هم اون مهندس بابا به فکر دخترشه منفعت چه خب ما الان حکمی اومده با برم زندان با مهندس وقتی با مادرت ازدواج کنه به خاطر مادر تنشده و بیره به خاطر دخترش تنشده و بیره میای که مثلا زمینه تو بالا بخواهتون چه خانم خوشیدش سنپور بده. خانم سنپور چیزی در جریان نیستی تو الان سربازه رو من از رو این من دستگیر کردنه بردن رفتن به خاطر چیز زمینه پول زمینه اصلا برای رضایت شفاهم کن سند رسمی خب برای داخل مذهب زمینه که الان گیرنی زمین همی ساخته بودن بزن به نام مولانی و بیا تا برای برنامه نهی هم با صحبتی کنم یه خب بالاخره یه پدرشه هرچی بوی ارسی بالاخره باید بدش بابا ما هم قبول دارم من میدونم پدر یه بار حسی بوی لباسش بشوره باید ضبطش کنه بگه خب ولی خب ما پسر مهندسی کنم سر فامیلش کنم میبویی برنامه نه خدا با خانواده‌اش صحبت کردیم همه شده کار زندگیش نرانه بهش دخالت تو زندگیش خب آقا چش بی چه خوشم خراب کنی بیاره و ما نزیت کنی الان باز دوباره بگو گروه بخوام گروه بدبخت از اون گردنش گردی که خدا برده بیمارستان الان مادر من الان چند روز درگیر بیماریه اصلا یه بار رفت بودی بیا بلد الان خانمش نیست هیچ کارشه ولی اگر باشه. خانمش رو خوشی بهش خانم یه دوی سه بکن ببین عدد چیزی که کسی رو دوست داره اصلا بگه با خب خانم خوشم قبول میکنه که با مهندس برو جای الان اگه مثلا به هم برنامه بودیم حتما این برش مجبور که مثلا خانمش نبره پیدا شده خب ما الان مادر رو به خاطر که کار چیزی مهندس به خاطر اون ساختمون چه خواهد بگرد نگرد مبرد ناپس این بازده این رو یه برای کاری که اون کاری که انشالله درو خب مهندس هم به خاطر این کارش دوستش داره به خاطر اینکه زن زحمت کشیه به خاطر اینکه مثلا این زن صبوریه به خاطر اینکه زن هم فراغونه واقعا چند تا پیشنهاد خب زن فراغونه برای ازای بزن خب خیلی ها پیشنهادش دادن بدیم اصلا قبول نمیکنه برای به یه جای بزن سونه بدیم ما مادر ما همونه آرامش داره آسایش داره بدش تو دونیش آرامش و آسایش داره چی خواهی؟ هیچی اصلا روزی نداره بیا برام فیل زندگیش کن نه یخچالی داره نه یه گازی داره نه یه بدبخت اصلا کلا بدبخته داره با بدبختی یعنی زندگی کنه بهتر از اینه که صبح یا آزینه بزنه به تلش هیچ که نیست به تلش ولی گفتم
اما بین خوش چند سالی چی ته پدرش بید با من ناز و نعمت بزرگی رو بید الان الان چه شی خانم؟ الان خب مثلا من ناز و نعمت بزرگی رو بید خوش دونه الان همه مادرتونم خیالت راحت بود باز همه ناز و نعمت رو بید الان در تمام حرفت میبینه؟ بابا با من صحبت کنی بابا با خود صحبت اصلا رفتی بالا باید صحبت چی؟ باید صحبت چه حرفی نه خب رفت نهاره؟ نه رفت نهاره یعنی چی رفت نهاره؟ یک شب دو مدی به چه نام خجالتی نه خجالتی چی؟ بعد گم ها زندگی خوش داره خب طوری نیستم من طوری نیستم مشکل نداره یه باعث بیا صحبت خب کن بیا مشکل زمین هم حل بکن تو مشکل چه زمین هم خیلی از حل. بیرو این برنامه رو میانجی گیری چه مشکل زمین هم خون خیلی کنم خب برای باعث صحبت برای اول مشکل زمین حل کن بعد نه خب کن مهندسم بگی ترسون من مثلا زمین بزن به نامه نه تو مشکلی نداره اول نیو مشکلی نداره برای با زمین خب زمین مشکل زمین حل کنه اول برای مادرمو بگه چی اگر قبول چی بیا این مشکل زمین حل کنه که هیچ برنامه‌ای نبوده و مادرم قبول چی باش حرف نداره حالا شما با مادرتون صحبت کنید من با مهندس صحبت کنم با زمین باش چشم دست داری میبری بخرم بیام ده وقتی مادرت با بدنه زاز کنه ده اصلا دست نیست چه زمین چی زمین دنیا آزاد میکنی نه فقط خاطر مادرت نداره یا خون رزی خب اذیتت کنه تا الان مثلا یه بچه بدوشتی به خود بگه خب اما پدر تا دلش 630 تو دیگه مال نوام امی کار نداشت مامی بچه زندگی آقا نعمت تا سامون کامل تموم کنید بتام بچه کوچیک بود تا بچه داره بازی که بچه داره نه الان فعلا زوده انشالله وقت بسیاره بعد می‌داری چی مثلا تا دختر بناماره چی مثلا بگی تا دختر برسه همین نگاه هلا بچه این میتونه خوشون میگردیم باشه من مشکل زمین وقتی هرچی ما داخل تو خود یا مهندس درس خود بی زمین کشیدی تا چند سال پیش که باید چقدر درس کشیدی تو باید مهندس الان درس کنی مهندس هم زن نه همونطور که زن تو مردی مهندس هم زنش مرده همونطور که تو زندگی خواستی مهندس هم زندگی خواستی ولی با مادرت صحبت کن من با مهندس صحبت کنم مشکل زمین کنه درسته کنیم انشاءالله با مادرت هم صحبت کن تا یه ما حرف خانم سکان حرف اول به آخر ما همیگه مشکل زمین هر چیزی بعد بیا این برنامه ازدواج ایغیر سراغش کن مشکل زمین انشاءالله حل نیو انشاءالله حلش کن و سی بیا سراغ من برنامه با مهندس صحبت کنم شما هم میره ذکرتون بکنید باش خب همه نظام کنده یا بون بیشتر بده یه سکا یه بیار بخیر خب من نظام کنی یا نه بده خواهش سکا شما بنید شما هم ما حرف اول آخر میده ما مهندس رو این مهندس نه امتحان پیش پس داره بگه خب یه بار میفریم افتاد رها به کدام زندان آزادشی که محمد کدام زندان آزادشی که نیگو نیخرم ما تا این برنامه منه درست نکنی زمینه بو برنامه درست نیگو ما دیگه خسته ها بیام از دست مهندس حقیقتش هر روز یاره نظام بیارم هر روز اصلا این بیننده که نه خسته کی اصلا اینقدر خسته بود که ناراحت این بیننده که اصلا خودش میخواد بیاد جلو بی من مخاطر خوشم مشکلاتی داشت با برادرش دعوا داشت با خانواده‌اش مشکل داشت انشالله این همش درست بود اما بزن کنیم دست داره خانم سکان بودم یه بار بارم و در دماغ خردی اون موقع لباسه رو بود بدین و دی بالاخره هم خوبی خوب ولی این برنامه نه اول زمینه هدی کنی بعد این برنامه انشالله یه دوباره شه بالاخره دخترش
بشه ارسی خاکی بش بده زمینم اینجا ارسی سی خوش خیلی به خوش بوده چه هر روز آن زایمان اینم بخاطر گل میخوام بدونم همش فقط خب جلوگان جلوفته ایمان جلوگان جلوفته سی گل رو نه خب شما حالا مثلا چی آخه این مادرت خواب صحبت بده خواب بده مزمونه اوری بگوی سی چیز زبون باز نکنی بگوی تو خود باید بگوی الفله نمو تو باید بگوی دیگه بس هم مواده تزداز کنم در زمین های بخش مخصوص جلوگان سنه دست سامونی گره شجار هم مادر دیویول سرسامی جلو هم همون در زمین ایدرای بخش همون باید وحشی باش بزن تو بیرون خدا خدا نگاه حالا حالا نگاه دست هم در نکنی چون میدی تو خب واقعا هم دست در نکنی بگه خب واقعا هم چه چیزی خاصم میانجیری کنی بیای برنامه رو درست بکنی حالا که ته همون میریه من گم این مولدی گناه داره مادر نه این برنامه درست زای مادرش این برنامه رو درست کن نه باش با مهندس ما خداییش خیلی داریم زرد کشیم با ما خیلی کمی آسایش داشته بوی آرامش داشته بوی نیخوای هر روز دعوا بوی بس بوی تا چه مو با خواهی چه کنم خاطر این هنیشه دعوا چه اینشه دعوا بینشه دعوا بکنیمشه دعوا تا با مادر ازاس ما خود هم کار میکنی خود خیلی زری بریم وقتی مادر راضیه دست مهندس صافی. راضیه چیزی مثلا داری زمین کار می ایگون سی چه عقل میتونی بوی کار تا اول باید مشکل زمین حل کنی می خیلی بوده بودیم زندان تدی خود برام زندان تدی خود برام زندان خود باید کالت دیگه ایگون تو با تو نیشناسی چند بار فریب دا چند بار فریب دا یه وقتی مادر تو بیازن شابون میای از یک مادر همون مادر نیدش چیکار از کور معلومه که خدمتکار نیخوام بوی تو خدمت کن حتی من احساسی خدمت کنتیم ها متن ایخایم مکان مشکلی با تن آرام متن ایخام دوست دارم ولی بوی تو هر روز یای مادر منه اذیتی کنه هر روز یای منه اذیتی کنه کن تو الان دو تا دختر که چیک داری که مردنی داره بهشون میگرده ولی مهندس هیچ بچه‌ای نداره که مثلا مادر تو بخواد بیاد کلفتی شکل این حرفا چیه نعمت تیزنی یعنی هرچی خواب هرچی ازدواج کنی یعنی ده خواب بره کلفتیش انجام بده والا این فامیله تو بخواب یا خدمتکار یو بسش همچنین راستی گو برای بیرون زمین داره برای بیرون تا بیا کارش انجام بده لباسش بشوره همه پیل کارش نه دیگه پیل نه که بخوام از پیل درست کنم خب پیل نه خواب برام تو پدرش تو فردا هم بوشم بنت بن سرش مولبنی نامزاد پسر آموش وقتی که پسر آموش نخواست مهندس اصلا ورشکست شد بدبختش شد همه چیز بهش به او اختیارات دستش نیست داره به اصلا اندازه مثلا که بخوام مادر کنه مثلا به او اندازه که خوشبختش کنه ولی اونجوری که فکر کنی نیست اگر واسه تا صبح هم بگوی تا این برنامه اولی درست نکنه من نیدم من تا این برنامه درست نکنه نیدم نه بخاطر همین چیات گفتم من نه بخاطر تو من فریب فامیله نشانه خیلی خردمه نه به خاطر مولبنی من به خاطر این دو تا دختری که بیمادرن با مهندس صحبت کنن زمین میزنی به نام مولبنی خب باش ولی مثلا شما هم یکم عقلتون رو نکار با مادرتون صحبت کنید بگید مادر مهندس جوابش بده تا آه با مادر من بدبخت پیریه جردن چند مورد درد کنه اونو بستگی ده پیری با جوانی مدرک دو وقتی هم دیگه دوستانه با مادر فهمیدش داره خب باشید حالا ما هم میخوام مثلا با جوانی ازدواج کنه خواه با همسن خوش ازدواج کنه من هم همسنش خب باشه تو برو با مهندس صحبت کن این مشکل زمین حل کن بیا از اینو بگو خب یه اصلا آقا این خونه اصلا این خونه با این زمین با همه ها رفت از اون اونم پول داده به کی با هر چه رشوه داده ها اومده از این ساختمونه شکایت ایمان کرده سری زمین ایمان محکوم کرد این زمینه مشکل چه حل بکن یه از اینو خم با خود با مهندس ها این رنتش این میبینه حرف حسابش چه باش به تو موبیل خدا الان زش بیروی میزینه نبی جفتی زینه نبی ما فریب بویت ندنی 10 بار فریبم داد 10 بار تو گذشته یادت را؟ نه گذشته دیگه فراموش کن گذشته اگه اون گذشت ما آدم کینه‌ای نیست ما فهمید حتی چیزایی که به چینه
ماشینه بود. اما بنیو ما همچون نیده بیرون یه وقتی هر جامعه از ایران خب یکوش مشکل زمین محلی کنی خب ایا مشکل زمین که حل کرد خب بعد مشکل نه تو باید اون رو با فکر خود بود با فکر تا دوای بود با فکر مو بود ایگو بیا بره باش ازدواج کنی اول این زمین حلی بود. این زمین اول این زمین مشکل چه حل بکن تو دلتی خامو برام زندون نه. پای تو چی تیگو دلتی خامو برام زندون ایگو وقتی چی ما دایت ازدواج کنیم دنیا آزاد میکنیم. داماد فاصله ماست. عمر کمک بنده خدا بدش کنم بعدا راضی بهش صحبت کنیم to the city, I don't to the city. مال همسایه اصلا خسته نبود دست در نکنی اینجا خوب بیا بخیر خدا دست در نکنه پس صبح هم بیاین ها صبح هم بیاین یه باره تمومش کنیم رسوله دار بخون برای فقط میره این برای رو